خرگوشی با موشی با شادی و سرخوشی تو صحره ها میگشتن، یه گاو پیدا کردن. گاوه از اون دورا بلند میگفت ما و ما، میگفت آهای خرگوشی، آهای موشی، میخوای که پولدار بشی، صاحب ثروت بشی، یواش میتونی شیر منو بدوشی، هم میتونی بنوشی، هم میتونی بفروشی. خرگوشی که باهوش بود، موشی که زرنگ بود، کوشیدن شیر اونا دوشیدن.